کدوم صرافی‌های ایرانی قابل اعتماد هستن و میتونیم بدون دغدغه و مشکل داخلشون خرید و فروش تتر و ارزهای دیجیتال رو انجام بدیم. سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و تو این ویدیو قرار هستش که 5 تا از بهترین صرافی‌های ارز دیجیتال ایرانی که میتونیم خیلی راحت داخل اونها ریال خودمون رو تبدیل به ارزهای دیجیتالی مثل تتر کنیم رو بهتون معرفی کنم. در ادامه هم قرار هستش که یه سری از پارامترها و نکات مهم توی کار با این صرافی‌ها رو بهتون توضیح بدم. صرافی‌های ارز دیجیتال زیادی داخل ایران دارن فعالیت میکنن، ولی ما خیلی راحت نمیتونیم به این صرافی‌ها اعتماد بکنیم و سرمایه خودمون رو وارد اونها کنیم. چرا؟ چون اولا قانونگذاری درستی توی حوزه ارز دیجیتال در حال حاضر انجام نشده و بانک مرکزی یا حتی بدنهای مختلفی که توی دولت وجود داره نیامدن چارچوب‌های قانونی مشخصی رو برای این حوزه من جمله صرافی‌های ارز دیجیتال وضع بکنن. به خاطر همین ما باید یه سری از پارامترهایی که برای بررسی صرافی‌ها لازم هست رو بریم اول چک بکنیم و توی صرافی که مورد اعتماد تر هستش تونسته بین کاربرها نفوذ بهتری داشته باشه، رضایت کاربرها رو هم به دست بیاره، داخل اون صرافی فعالیت بکنیم. چون در نهایت ما سرمایه‌مون رو داریم توی این بازار و صرافی‌ها درگیر می‌کنیم. ضمن اینکه اگر برین یه سرچی انجام بدین می‌بینین که کلاهبرداری‌های زیادی توی حوزه ارز دیجیتال داره اتفاق میفته که متاسفانه خیلی از افرادی که سرمایه‌شون رو توی این حوزه از دست میدن در واقع مال باخته میشن، به سرمایه هاشون هم نمیتونن دست پیدا بکنن. پس به خاطر این موارد مهم لازم هستش که یه مقدار با دقت صرافی‌هایی که وجود دارن رو مورد بررسی قرار بدیم. اولین پارامتری که برای بررسی هر صرافی باید اون رو چک بکنیم بحث رضایت کاربرها و فیدبک هایی هستش که در ارتباط با اون صرافی اومدن منتشر کردن. اگر شما اسم هر صرافی رو داخل گوگل سرچ بکنید، سایت های زیادی هستن که نقد و بررسی زیادی رو در ارتباط با اون صرافی انجام دادن. خیلی راحت بر اساس اون نقد و بررسی ها و کامنت ها و نظراتی که افرادی مثل خود من و شما اومدن در ارتباط با اون نقد و بررسی انجام دادن، وقتی بریم اونها رو بخونیم میتونیم متوجه بشیم که کدوم صرافی بهتر هست و قابل اعتمادتره که من و شما داخلشون فعالیت بکنیم. از جهت دیگه یه پارامتر مهم دیگه‌ای که باید چکش بکنیم قدمت اون صرافی هستش. اینکه اون صرافی چند ساله که توی این حوزه فعاله و تونسته بین کاربرها نفوذ پیدا بکنه. قاعدتاً صرافی‌هایی که اخیراً توی چند ماه گذشته به وجود اومدن چندان نمیتونیم بهشون اعتماد بکنیم، چون هنوز که هنوزه اون سیکل‌های مختلف بازار که حالا رشدهای انفجاری و حالا نزول‌های شدید این بازار هست رو تجربه نکردن. اون فشار حداکثری کاربرها روی صرافی برای واریز کردن ارز دیجیتال یا حتی برداشت ارز دیجیتال رو تجربه نکردن. به خاطر همین نمیتونیم به سادگی بهشون اعتماد بکنیم. پس پارامتر مهم بعدیمون بحث اینه که اون صرافی قدمتش به چه صورت هست، چند ساله که توی این حوزه داره فعالیت میکنه. پارامتر دیگه ای هم که باید بررسیش بکنیم اینه که اون صرافی اولا چه مقدار یوزر داره که آمار دقیق و مشخصی رو در ارتباط با این موضوع ما نمیتونیم مشاهده بکنیم، ولی بر اساس پارامترهایی که قبلتر بهتون توضیح دادم مثل قدمت صرافی و همینجور نظرات و فیدبک هایی که کاربرها اومدن در ارتباط با اون صرافی منتشر کردن، یا حتی اپلیکیشن اون صرافی که توی استورهای مختلف مثل گوگل پلی، مثل بازار، مثل اپ استور و حالا خیلی از استورهای دیگه وجود داره، وقتی میریم تعداد نصب‌ها و حالا ریویوها و نظرات رو مشاهده میکنیم میتونیم تخمین بزنیم و متوجه بشیم که اون صرافی چه تعداد کاربر و یوزر داره. پارامتر آخری هم که باید بررسی بکنیم نقدینگی یا حجم پولی هستش که داخل اون صرافی وجود داره، که برای این موضوع هم باید به نمودارهایی که داخل اون صرافی وجود داره، حجم پولی که دارن به ما نمایش میدن، به شکل اعتماد بکنیم. باز این موضوع رو هم به شکل 100% و قطعی نمیتونیم بررسی بکنیم. حالا در ارتباط با صرافی‌های بین‌المللی دست ما یه مقداری بازتر هستش. یه سری سایت‌های بی‌طرف هستن که میان دیتاهای آنچینی رو مورد بررسی قرار میدن، ولی در ارتباط با صرافی‌های ایرانی یه مقداری دستمون محدودتر هستش. ولی با وجود تمام این محدودیت‌ها در نهایت 5 تا صرافی هستن که من و شما میتونیم به سادگی بهشون اعتماد بکنیم و داخلشون فعالیت داشته باشیم. اولین صرافی که بزرگترین صرافی حال حاضر ایران هم به حساب میادش صرافی نوبیتکس هستش. احتمالاً بیلبوردهای اون رو توی نقاط مختلف شهر هم مشاهده کردیم. تبلیغات زیادی رو داره انجام میده. این صرافی قدمت بالایی داره،
از چند سال گذشته توی این بازار فعال بوده و شرایط مختلف بازار رو به خودش دیده. پس صرافی هستش که خیلی راحت میتونیم بهش اعتماد بکنیم. از طرفی اگر وارد صفحه هر کدوم از ارزهای دیجیتال این صرافی بشین، متوجه میشین که خرید و فروش زیادی در ارتباط با ارزهای دیجیتال من جمله ارز دیجیتال تتر داخل این صرافی داره اتفاق میفته. پس به خاطر این موضوع مهم و حجم پول زیادی که توی این صرافی از سمت کاربرهایی مثل من و شما وارد شده، من و شما خیلی راحت میتونیم بهش اعتماد بکنیم و داخلش فعالیت خودمون رو شروع بکنیم. صرافی دیگه ای که اون هم جزء صرافی‌های بزرگ مارکت به حساب میادش، در حال حاضر اومده یه سری همکاری‌ها رو با کمپانی‌های بزرگ، شرکت‌های بزرگ مثل دیجیکالا انجام داده. صرافی تبدیل هستش. دومی صرافی بزرگی که در حال حاضر توی ایران وجود داره، همکاری‌های زیادی هم با کمپانی‌های بزرگ مثل دیجیکالا انجام داده، کاربرهای زیادی رو به سمت خودش ظرف چند سال گذشته جذب کرده. صرافی تبدیل هستش که داخل این صرافی هم با توجه به حجم معاملات مختلفی که روی ارزهای دیجیتال هست، همینطور امکانات حرفه‌ای که برای خرید و فروش من و شما در نظر گرفته، خیلی راحت میتونیم بهش اعتماد بکنیم و خریدهامون رو از داخل این صرافی انجام بدیم. صرافی سومی که توی این حوزه وجود داره هم صرافی بیتپینه که حالا به نسبت صرافی نوبیتکس و تبدیل یه مقداری پایین‌تر هستش از نظر تعداد کاربر، از نظر اینکه حجم پولی که داخلش هست رو اگر بررسی بکنیم، بعضی مواقع نسبت به صرافی تبدیل پایین‌تر قرار میگیره، ولی یه جورایی توی رقابت تنگاتنگی با صرافی تبدیل داره کار خودش رو ادامه میده که توی این صرافی هم به سادگی میتونیم خرید ارزهای دیجیتال خودمون رو انجام بدیم. این صرافی هم جزو صرافی‌های با قدمت مارکت به حساب میادش. صرافی چهارم صرافی تترلند هستش که از چند سال پیش توی این حوزه فعال بوده. در ابتدا کار خودش رو با یک کانال تلگرامی شروع کردش. اون ابتدا تنها ارز دیجیتالی که ما میتونستیم از طریق اونها خریداری بکنیم ارز دیجیتال تتر بود که بعد از اینکه سایت خودشون رو راه اندازی کردن، اومدن ارزهای دیجیتال دیگه هم داخل صرافیشون اضافه کردن و الان ما میتونیم علاوه بر تتر ارزهای دیجیتال دیگه‌ای مثل بیت کوین، اتریوم یا خیلی از ارزهای دیجیتال رو مثل چند تا صرافی قبلی داخل این صرافی هم خرید و فروششون رو انجام بدیم. اما ارز دیجیتال اصلی که داخل این صرافی وجود داره، حجم نقدینگی اون هم به نسبت ارزهای دیجیتال دیگه بیشتر هست. همون ارز دیجیتال تتری هستش که از مدت‌ها قبل داخل این صرافی خرید و فروشش انجام می‌شده. صرافی آخری هم که میخوام بهتون معرفی بکنم صرافی والکس هستش که یه صرافی بزرگ، همکاری‌های زیادی رو احتمالاً دیدین که با کمپانی‌های بزرگ انجام داده، تبلیغات زیادی رو توی سالهای گذشته انجام داده و تونسته نفوذ خوبی رو بین کاربرها داشته باشه. بعد از چند تا صرافی قبلی به عنوان صرافی پنجم میتونیم روی این صرافی هم حساب باز بکنیم و خرید و فروش ارزهای دیجیتال خودمون رو داخل این صرافی هم انجام بدیم. حالا پیشنهادی که من بهتون دارم اینه که توی هر 5 تای این صرافی ها حساب خودتون رو باز بکنید. برای باز کردن حساب هم پروسش خیلی ساده هستش. تقریبا توی هر 5 تا صرافی هم یه روند مشابه رو شما دارین طی می‌کنید. خیلی تفاوت خاصی با هم دیگه نداره. لازم هستش که با شماره موبایل خودتون که به اسم خودتون هست و آدرس ایمیل خودتون داخل این صرافی یه ثبت نام ساده انجام بدین. یه کدی به آدرس ایمیل یا حتی شماره موبایل شما ارسال میشه. بعد از اون میتونید یه پسورد داخل اکانت خودتون تعریف بکنید و بعد از اون برای اینکه دسترسی خرید و فروش براتون باز بشه، برای اینکه دسترسی واریز و برداشت ریالی براتون باز بشه، لازم هستش که پروسه احراز هویت یا KYC یا همون وریفای رو طی بکنید. برای پروسه احراز هویت هم لازم هستش که شماره ملی خودتون، اسم و فامیل خودتون رو به شکل کامل و دقیق داخل سایت وارد بکنید، تاریخ تولد خودتون رو وارد بکنید. حالا بسته به این صرافی ها و این سایت های مختلف ممکنه که یه مقدار این رونده پس و پیش باشه، توی یه صرافی دیتای بیشتر بگیره، توی یه صرافی دیتای کمتری از شما دریافت بکنه، ولی روند کلیش همین هستش. مشخصات شخصی خودتون رو داخل سایت ها وارد میکنید. در نهایت عکس کارت ملی خودتون رو داخل سایت وارد بکنید که در نهایت اون رو بتونن تطبیق بدن با مشخصاتی که وارد کرده بودین. در ادامه هم لازم هستش که حساب بانکی که میخواین باهاش خرید و فروش خودتون رو داخل سایت انجام بدین، واریز و برداشت خودتون رو داخل سایت با اون انجام بدین، داخل سایت تعریف بکنید. لازم هم هستش که اون حساب بانکی و اون کارت بانکی حتما به نام خودتون باشه. اگر غیر از این باشه، مثلا شما بخواید با کارت بانکی که به اسم خودتون نیست خریدی رو داخل این سایت انجام بدین، واریز ریالی رو داخل این سایت انجام بدین، پروسه طولانی رو باید طی بکنید که یه جورایی به دردسرش نمیارزه. پس حتما با کارت های بانکی و حساب بانکی که به اسم خودتون هست
و اونها رو داخل این صرافی‌ها و این سایت‌ها ثبت کردید، خرید و فروش‌های خودتون رو داخل این صرافی‌ها انجام بدید. کار بعدی که برای تکمیل پروسه احراز هویت یا وریفایمون داخل این صرافی‌ها باید انجام بدیم اینه که یه تصویر سلفی یا حتی یه ویدیوی سلفی از خودمون ضبط بکنیم، برای این سایت ها با شرایطی که خودشون بهمون به شکل کاستومایز شده نمایش میدن ارسال بکنیم. اکثر صرافی‌ها میگن که شما یه تصویر سلفی از خودتون بگیرین، توی یه دستتون متنی که بهتون نمایش دادیم رو بنویسین که یه متن ساده هستش، گفته که شما از این حساب کاربری که به نام خودتون هست فقط برای خرید و فروش‌های خودتون استفاده می‌کنین، اون رو در اختیار شخص دیگه قرار نمیدین. اگر غیر از این باشه ما شما رو به مراجع قانونی معرفی می‌کنیم، که یه چیز ساده و روتین توی این حوزه به حساب میاد. دلیل اصلی اونم اینه که افراد نیان از حساب شما برای پولشویی و کارهای این شکلی استفاده بکنن. این متنی که روی کاغذ نوشتین باید در کنار چهره خودتون توی تصویر باشه، کارت ملی و همینجور کارت بانکی خودتون رو هم توی تصویر سلفی قرار بدین و یه عکس با کیفیت بگیرید و برای این سایت ها ارسال بکنید. ممکن هم هستش که یه سری از این صرافی‌ها از شما ویدیوی احراز هویت بخوان، یعنی همین چیزی که قرار بود به شکل متنی بنویسین به شکل ویدیویی ضبط بکنین و برای این سایت ها ارسالشون رو انجام بدین. حالا موضوع مهمی که اینجا وجود داره اینه که از صرافی‌های ایرانی بهتون توصیه میکنم که فقط برای خرید و فروش ارز دیجیتال تتر استفاده بکنید. درسته که ارزهای دیجیتال مختلفی داخل این سایت ها پشتیبانی میشه، ولی مقصد اصلی ما برای خرید و فروش های حرفه‌ای، چه برای ترید کردن چه برای سرمایه گذاری، باید صرافی‌های بین‌المللی باشه. چرا؟ به این خاطر که توی صرافی‌های بین‌المللی اولا امکانات ما خیلی بیشتر هست، ارزهای دیجیتال زیادی داخل اون صرافی‌ها پشتیبانی میشه، از جهت نقدینگی زیادی هم داخل اون صرافی‌ها وجود داره که با خیال راحتی میتونیم خرید و فروش‌های خودمون رو چه به جهت ترید کردن چه به جهت سرمایه‌گذاری انجام بدیم. البته اگر حال و حوصله دردسر نداری، میتونید صرفاً برای سرمایه‌گذاری‌های خودتون از صرافی ایرانی هم استفاده بکنید. یعنی بیاین ارزهای دیجیتال بزرگی مثل بیت کوین، مثل اتریوم یا حتی ارزهای دیجیتالی مثل پکسجی که معادل اونس جهانی طلا هستن رو داخل این سایت ها خریداری بکنید. ولی بهتون توصیه میکنم که حتما بعد از اینکه خرید این ارزهای دیجیتال رو داخل صرافی‌های ایرانی انجام بدین، سرمایه‌تون رو از داخل این سایت ها برداشت بکنید. چرا؟ چون تجربیات تلخی توی سالهای گذشته توی این حوزه وجود داشته که یه سری از صرافی‌ها در نهایت به خاطر اینکه مردم هجوم بردن به سمت صرافی، خواستن ارزهای دیجیتال خودشون رو برداشت بکنن، به معرض ورشکستگی رسید. مثلا اگر شما اسم کریپتو لند رو داخل گوگل سرچ بکنید، متوجه میشین که توی چند سال گذشته صرافی به این اسم وجود داشته که تو زمان خودش بزرگترین صرافی ارز دیجیتال ایرانی هم به حساب می آمده. ولی نکته‌ای که در ارتباط با اون بود این بودش که قیمت ارزهای دیجیتال من جمله ارز دیجیتال تتر داخل این صرافی به نسبت صرافی‌های دیگه خیلی پایین‌تر بودش. یعنی افراد ترجیح میدادن که به جای اینکه داخل نوبیتکس و والکس و تترلند و صرافی‌های از این دست وارد بشن، توی این صرافی خرید ارز دیجیتال خودشون رو انجام بدن. چرا؟ چون قیمتش خیلی پایین‌تر بود. ولی در نهایت باگ کار دقیقاً همینجا بود. چرا؟ چون خیلی از کاربرها می آمدن زمانی که خرید ارز دیجیتال رو داخل این سایت انجام میدادن، سرمایه‌شون رو داخل همین صرافی و این سایت نگهداری می‌کردن. اون رو به مقصد کیف پول خودشون که در اختیار خودشون بود، کنترل و مالکیت 100% روی داراییشون داشتن، منتقل نمی‌کردن. در نهایت امر هم زمانی که یه سری از خبرهای کلاهبرداری در ارتباط با کریپتو لند منتشر شد، مدیرعامل صرافی هم دستگیر شدش. هنوز که هنوزه بعد از چند سال خیلی از کاربرها نتونستن سرمایه‌ای که داخل این صرافی داشتن رو بهش برسن، اون رو برداشت بکنن. چرا؟ چون افرادی که پشت پرده این صرافی بودن اون پولها رو رفته بودن توی حوزه‌های مختلف خرج کرده بودن و عملاً پولی که بتونه سرمایه کاربرها رو بهشون برگردونه نداشتن که اون رو پرداختش بکنن. پس به خاطر این تجربه تلخی توی چند سال گذشته اتفاق افتاده، چند نمونه مشابه و البته کوچیک‌تر هم توی سالهای اخیر متاسفانه توی کشورمون رخ داد و خیلی از صرافی‌ها بسته شدن. حتما ارز دیجیتالی که داخل این صرافی‌ها خریداری می‌کنین رو به مقصد کیف پول خودتون منتقل بکنین که خیالتون از بابت داراییتون راحت باشه. این نکته و موضوعی که بهتون گفتم در ارتباط با صرافی‌های بین‌المللی هم صدق میکنه. حالا اگر شما سرمایه گذار یا اینوستور هستین،
این موضوع خیلی خیلی هم مهمتر براتون به شمار میادش. نباید تحت هیچ شرایطی سرمایه‌تون رو توی صرافی‌ها نگهداری بکنین. اگر هم تریدر هستین، اگر معامله‌گر هستین، باید ریسکش رو قبول بکنین و اون بخشی از داراییتون که برای ترید یا معامله‌گری در نظر گرفتین توی صرافی نگهداریش بکنین، ولی کل داراییتون رو نباید داخل صرافی‌ها وارد کنین. این پارامترهایی که بهتون گفتم، این نکات و چارچوب‌هایی که بهتون گفتم، در ارتباط با هر کدوم از این 5 تا صرافی حتما رعایتشون بکنید و از اونها استفاده درست و منطقی رو داشته باشید. تحت هیچ شرایطی هم حساب کاربری خودتون داخل این صرافی‌ها رو در اختیار افراد دیگه قرار ندید، چون احتمالا شما داخل سایت‌هایی مثل دیوار و شیپور یه سری آگهی‌ها رو مشاهده می‌کنید که افراد میان به شماها پیام میدن، میگن که شما خیلی راحت میتونید روزانه 1 میلیون 2 میلیون تومان درآمد داشته باشین. وقتی که بهشون مراجعه میکنین، تماس میگیرین یا پیام میدین، میگن که کارتون خیلی ساده هستش، بعد وارد سایت X و Y و Z بشین، ثبت نام بکنید، در نهایت حساب کاربریتون که تحت این شرایط وریفای شد، احراز هویتش تکمیل شد، اون رو در اختیار ما بذارین که در نهایت ما داخل اون حساب فعالیت بکنیم. مثلا حالا یه سری اسم‌های قلمبه سلمبه هم به کار میبرن که به شکلی بتونن اعتماد شماها رو جلب بکنن، ولی در واقع اون افراد دارن از این حساب‌ها سوء استفاده میکنن، پولشویی انجام میدن، پول‌های کثیفی که دارن رو به این واسطه میخوان تمیزش بکنن و حالا یه قسمت کوچیکی از اون پول رو دارن به شما پرداخت میکنن. وقتی نهادهای انتظامی و قضایی متوجه این قضیه بشن، اون شخصی که مقصر هست، اون شخصی که باید اون خسارت هنگفت رو پرداخت بکنه، شمایی هستین که حسابتون رو در اختیار این افراد قرار دادین. چون خود این صرافی‌ها هم زمانی که شما واردشون میشین، میخواین پروسه ثبت نامتون رو تکمیل بکنین، تو قسمت قوانین و مقرراتشون این موضوع رو تاکید کردن. حتی زمانی که دارین پروسه احراز هویت یا وریفای رو تکمیل میکنین، دوباره هم این موضوع رو بهتون تاکید میکنن که به هیچ عنوان حساب کاربری خودتون رو در اختیار افراد ثالث قرار ندین. اگر غیر از این باشه، در نهایت مسائل حقوقی اون 100% به عهده شماها هستش. در نهایت با توجه به تمام نکات و چارچوب‌هایی که توی این ویدیو بهتون گفتم، میتونید از برترین صرافی‌های ایرانی که بهتون معرفیشون رو انجام دادم استفاده بکنید و امیدوارم که استفاده‌ای که از این صرافی‌ها دارین به سودآوری و رشد سرمایه هر کدوم از شماها منجر بشه.